بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم وفقنا لما تحب و ترضی. غیر از هنر که تاج سر آفرینش است، بنیاد هیچ سلطنتی استوار نیست. با عرض سلام و ادب خدمت هنردوستان و عزیزان علاقمند به فراگیری هنر شریف و انسانساز خوشنویسی. قبل از هر چیز خدای رو شاکرم که توفیق آموزش و تعلیم این هنر رو به این بنده عطا فرمودن و از این بابت خدای رو بسیار سپاسگزارم. امیدوارم که این انجام وظیفه الهی موجب خوشنودی و خرسندی خداوند و همینطور موجب بهره‌مندی و تأثیرگذاری در خوشنویسی و علاقمندی دوستان به فراگیری این هنر بشه. قبل از ورود به آموزش هنر خوشنویسی لازم می‌دانم که نکاتی چند رو در رابطه با وسایل مورد نیاز این هنر و مقدماتی که لازمه تا یک هنرجوی علاقمند ورود به این بحث بکنه خدمت دوستان عرض کنم. اولین وسیله‌ای که ما در این باب نیاز داریم اطلاعاتی راجبش داشته باشیم قلمه. همون که خداوند در قرآن مجید به اون سوگند یاد کرد: نون و القلم و ما یسطرون. قلم انواع اقسام داره و بهترین نوع این قلم ها قلمی هست به نام قلم دسفولی که به این شکل هست. رنگ اون قهوه‌ای، بعضی وقتها هم یک مقداری سفیدی داره. به این صورت این قلم خود رنگ، اینطور نیست که رنگ شده باشه و بهترین نوع این قلم اون قلمیه که اولا ضخامتش بنز یک مداد باشه تقریبا، ثانیاً تابدار نباشه و مقطع گرد و کاملا مدوری داشته باشه، خیلی به بیضی شبیه نباشه. ثالثاً این قلم از نظر وزنی نه خیلی سبک باشه و نه خیلی سنگین باشه، یک قلم متعادل و متناسبی برای نوشتن داشته باشه. قد این قلم خیلی بلند یا خیلی کوتاه نباشه، همین مقداری که دوستان ملاحظه میکنن تقریبا بنزه تقریبا یک مداد باشه. این یک نوع قلمی که برای نوشتن اقلام نسبتاً متوسط و کوچک به کار میره. اما اگر بخوایم ما قلم‌های درشتری رو انتخاب کنیم و خطوط پهن‌تری رو و درشتری رو بنویسیم، انواع قلم‌ها در این مورد موجوده که از جمله این قلم‌هایی هست که به این صورت دوستان ملاحظه میکنن. چون قطر این قلم مدور و پهنه میشود نوک قطر رو پهن‌تر گرفت و اقلام پهن‌تر رو باهاش نوشت که این انواعی از این قلم‌ها هست. این قلم‌های نی سفید معروفه. به دو صورت میتوان اینها رو دید و تهیه کرد. یک نی سفیدیه که در کنار رودخانه ها میرویه و خیلی قلم بسیار متناسب و متعادلیه. یک نوع قلم هست قلم خیزران میگن که این قلم بسیار سخت و محکمه، گاهی یک طرفش هم صاف کاملا مدور نیست و گاهی هم کاملا مدوره و این قلم فوق‌العاده محکمه. ما این رو برای هنرجویان مبتدی که فشار دستشون خیلی زیاده و اگر قلم دسپولی به دست بگیرن میشکنه نوک قلم توصیه میکنیم، ولی به طور کلی برای درشت نویسی قلم های نی سفید معمولی که در شمال ایران میرویه متناسبه و مناسب این کار هست. نوع دیگه از قلم ها هست که به نام قلم پارویی معروفه. این قلم رو به صورت دستساز از تکه های چوب های نرم درست میکنن و با یک دسته‌ای که به این شکل تعبیه میکنن یا در داخل قلم های نی سفید به این صورت قرار میدن میشود باش نوشت و این هم به گونه‌ایه که میشود قطرهای چند سانت رو باش درست کرد و نوشت.
وسیله دیگری که مورد نیازه برای شروع به تعلیم خوشنویسی مرکب عبارت از یک ماده رنگی یا سیاه که به صورت شفاف و روان و براق هست و این مرکب رو در داخل ظرف‌هایی به این شکل می‌ریزن که انواع اقسام داره. این ظرف‌ها به اینها دوات میگن، حالا یا شیشه‌ای یا به این شکل سفالی و یا اقسام اینها. بهتره که این دوات دهان گشاد باشه به گونه ای که لیقه به راحتی در داخلش بره و بشود قلم رو به راحتی به لیقه زد. لیقه یک الیاف نخ ابریشم هست که به دو صورت ابریشم طبیعی و ابریشم مصنوعی در بازار موجوده. این الیاف هر چقدر نازکتر و ظریفتر باشن در داخل دوات بهتر جای میگیرن. ابتدا مرکب رو در داخل ظرف دوات میریزیم و بعد از این لیقه به عنوان نخ محافظ و نگهدار مرکب استفاده میکنیم. اندازه مرکبی که در داخل این دوات میریزیم به تناسب قلمی که باهاش مینویسیم باید باشه. اگه ما قلم جلی و پهن رو اختیار میکنیم و میخوایم باهاش خط بنویسیم، مسلما حجم مرکبی که در داخل این دوات ریخته میشه بیشتره. ولی اگر قلم‌های مشقی و آموزشی رو ما منظور نظر داریم، باید به قدری مرکب در داخل این ظرف ریخته بشه به این گونه که اگر این ظرف مرکب یا دوات رو خم کردیم به هیچ وجه مرکب از این به بیرون نریزه و اگر قلم رو به داخل این لیقه فرو کردیم به اندازه یک کشیده ب یا کشیده س مرکب جریان پیدا کنه. این حد و اندازه مرکبیه که ما در داخل این ظرف میریزیم. انواع ظرف‌های مرکب به صورت فلزی، مسی و نقره وجود داره که قدیم‌ها در داخل قلمدان‌ها به این صورت تعبیه می‌شده و این ظروف مرکب نقره‌ای در داخل قلمدان بوده که شکل این خیلی مهم نیست. مهم اینه که دهانگشاد باشه و لیقه به راحتی در داخل اون قرار بگیره. وسیله سومی که مورد نیاز برای امر خوشنویسی هست ظرف قلم یا قلمدانه که به چند صورت رومیزی که به این صورت هست و انواع اقسام لیوان‌ها و ظرف‌هایی که تزئینی هستند و قلم در داخلش قرار میگیره در روی میز، یا قلمدان‌هایی که برای حمل و نقل و مسافرت به کار میره و شکل قدیمیش به این صورتی که ملاحظه می‌فرمایید در داخلش رو عرض کردم جای مرکبی لیقه قرار میدن در داخل این ظرف و به صورت کشویی باز و بسته میشه. از اونجا که هنرمندان علاقمند بودن وسایل کار هرچه زیباتر باشه، نقوش گل و برگ اسلیمی و بعضی از اوقات اشکالی رو صورت‌های روی میکشیدن که قلمدان‌های نفیس رو ایجاد میکرده. نوع دیگه‌اش قلمدان‌های چوبی هست که با چوب‌های خیلی نازک و مخصوص میسازند و این هم به صورت کشویی و قلم همونطور که ملاحظه می‌فرمایید در داخلش قرار میگیره. باز از این نوع قلمدان‌هایی هست که هنرمندان خاتمکار به این صورت انجام میدن و بعد از ساخت این قطعه چوبی اون رو با خاتم تزیین میکنن و شکل تزیینی و بسیار زیبایی رو به خودش میگیره که ملاحظه می‌فرمایید جنبه تزیینی بسیار زیبایی داره. نوع دیگه ای از وسیله‌ای که قلم در داخلش قرار میگیره کیف هست. کیف‌های چرمی با شکل بسیار زیبایی که به این صورت درش باز و بسته میشه و قلم و وسایل خوشنویسی رو ما در داخلش میگذاریم. اینا همه باعث میشن وسایل خوشنویسی ما محفوظ بمونه و نوک قلم ها نشکنه و فشارهای بیش از مورد به این وسیله نیاد. باز وسیله دیگه ای که مورد نیازه برای ورود به امر خوشنویسی قلم تراشه. قلم تراش وسیله برای بریدن و قطع کردن نوک قلم که معمولاً به این صورت از دسته شاخ گوزن استفاده میشه یا عاج و دارای معمولاً 2 یا بیش از 2 تیغه هست که عرض میکنم که هر کدوم از این تیغه ها موقع تراش به چه کار میان. به این صورت باز و بسته میشن، از جنس فولاد آب دیده بسیار محکمی ساخته شده. اینطور نیست که هر چاقوی تیزی رو بشه باش قلم تراشید. قلم تراش مخصوص تراش قلم ساخته شده
و این وسیله رو با هیچ وسیله دیگه نمیشه جایگزین کرد که کاترها و انباشاوها نمیتوانند به این شکل عمل کنند. برای محفوظ ماندن این وسیله کیف‌های مخصوصی هست که به این شکل قلم تراش در داخل کیف قرار میگیره و این ظرف برای حفاظت و محفوظ ماندن این وسیله هست که دوستان میدونن تهیه کنن. همینطور سنگ‌ها و انواع تیز کننده ها هست که به این شکل سنگ رومی معروفه و این سنگ برای تیز کردن نوک چاقوی قلم تراشی هست که هر موقعی هنرمند احساس کرد که این چاقو از تیزی لازم برخوردار نیست، به این شکل این سنگ های مخصوص دم تیغه قلم تراش رو تیز میکنن که البته تیز کردن این وسیله هم یک مهارت خاصی میخواد که عزیزان باید آموزش ببینن و الا نوک قلم خراب بشه. وسیله دیگری که مورد نیاز ضروری خوشنویسی هست کاغذه. کاغذ انواع اقسام داره. بهتره برای ورود به امر خوشنویسی از کاغذهای استفاده کنیم که نه خیلی مات و غیر قابل حرکت قلم باشه و نه خیلی براق و سر باشه که قلم رو اون سر بخوره. یک کاغذی بینابین که اون کاغذ نیم براق یا نیم مات میگن. بهتر اینه که کاغذ رنگش سفید نباشه که انعکاس نور چشم رو اذیت نکنه. از کاغذهای رنگ شده یا رنگ‌های ملایمی که دارن میشه استفاده کرد و میزان ضخامت این کاغذ مهمه. این کاغذ نباید اونقدر ضخیم باشه که قلم در داخلش به راحتی فرو نره و نه اونقدر سخت باشه که این کار ممکن نشه. کاغذ برای شروع به امر خوشنویسی با قلم مشقی حدوداً 2 دانگ و نیم که بعداً عرض میکنیم 2 دانگ یعنی چه مقدار، کاغذی حدود 90 تا 120 گرمی رو جواب میده. خیلی از مقواهای ضخیم استفاده نشه. انواع کاغذها وجود داره. کاغذهای آهار مهره هستن که در قدیم با نشاسته آهار میکردن و بعد با وسایلی مثل عقیق یا چنین شکلی این کاغذ رو مهره میکردن و صاف میکردن که اساتید بزرگ و خوشنویسان برجسته از این نوع کاغذها استفاده میکردن. ولی چون ساخت این کاغذها مشکله و ما در ابتدا توصیه نمی کنیم که هنرجویان عزیز که مبتدی هستن از این کاغذها استفاده کنن. انشالله در مراحل بعدی که پیشرفته شدن برای قطعه نویسی و تابلو نویسی می توانند از این کاغذهای آهار مهره که بهترین نوع کاغذ استفاده کنند. وسیله دیگری که لازمه چوب قطع‌زن هست. این چوب از نوع چوب‌های نسبتاً سخت و محکم انتخاب میشه، مثل چوب شمشاد، چوب گلابی، چوب گردو و یا از عاج و چوب‌های بامبو یا خیزران‌های پهنی که کمی مدور هستند. این قطعاً به گونه‌ای که یک کم قوس در روش وجود داره که تیغه قلم تراش وقتی روی این میاد برای قطع کردن نوک قلم مقداری بدونه به این شکل حالت ننی بازی کنه. این چوب ها رو بعد از به این شکل در آوردن صیقلی و صاف میکنن و سطحی که قلم تراش میخواد روش بیاد و قلم رو قطع بزنه کاملا بایستی صاف باشه. معمولا در پشت این قطع‌زن ها یک برگ سنباده‌ای رو میچسبونن به منظور اینکه این سر نخوره روی میز قرار میگیره و اینکه بعد از تراش قلم نوک قلم رو به این صورت پلیسه گیری و صاف نمایی میکنن و اینم چیزیه که در پشت این قطع‌زن ها موجوده. باز وسیله‌ای که مورد نیاز خوشنویسان عزیز هست خطکش و مداد هست که حتما نیاز عزیزان موقعی که خط می نویسند خط زمینه یا خط مسطر رو بکشند و با توجه به خط زمینه خوشنویسی کنند. پس همراه وسایلشون خطکش و مداد هم لازمه. عزیزان ملاحظه کردند که وسایل ورود به امر خوشنویسی بسیار سهل الوصول و راحت است و به راحتی میتوان قلم مرکب و کاغذ رو تهیه کرد
و ورود کرد به امر خوشنویسی. البته هر چقدر مسائلی که ما باش سر کار داریم و شروع میکنیم به خوشنویسی از نوع مرغوب و با کیفیت باشه، مسلماً در کیفیت کار ما تأثیر خواهد داشت و شرط اول قدم ورود به آموزش خوشنویسی داشتن وسایل خوب و مطلوب.